در همین ماه شریف رمضان همه تا خواهش بکنم که مرا کمک کنید به خاطر خدا. شاید امو 1 سامان شما یا 10 سامان شما سبب میشود که من در بالای سر فرزند السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکات. دوستان عزیز، پروردگار نگهبان هر یک کدام شما باشه، چون همیشه با شما هستم، دوست شما، برادر شما بابا جان. الحمدلله که مقصد با یاری پروردگار و دستگیری شما دوستان عزیز، شخصان خیر خواه خیلی نیازمندار الحمدلله در این ماه شهر رمضان کمک رسانده ایستادیم. ان شاء الله آهسته آهسته ویدیوهای هر یک کدامش میبریم، میبینی مقصد که چقدر هم در کارتایی که شما میمونن مقصد شما خیر میکنه رسیده ایستادن. ان شاء الله مقصد در حق هر یک کدامشون شخصان دست به خیر ان شاء الله دعا کرده ایستادن. مثل همیشه باز یک خواهر مقصد رنجور، خواهر معیوب که از یک گرده مونده است، یک گرده دیگهش پسیده ایستاده است، یک فرزنده که خرد سال داره در این ماه رمضان به ما مقصد مراجعت کرد. به خاطر الله گواه که بابا جان اگر امکانیت باشه 1 روبل و 10 روبل جمع میشه، من راضی هستم تا که خطیب همو گرده که مقصد اوج پسیده ایستاده های همه کمک واسطه نوید کنم تو همین فرزنده ما کلان کنم. بیچاره در خانه مادرش هم کسلی است. ان شاء الله ویدیو رو میمونم میبینی. مثل همیشه بگذار طلبنده هم بگم چیزی میگن از هر یک کدام شما دوستان عزیز برادران مهربان خواهش میکنم به خاطر الله 1 روبل 10 روبل در این ماه شریف رمضان به خاطر الله اگر بتونه در همین کارتا که خواهرم میمونم رقمای تلفن تاجیکستان شم، رقمای دوگانه شم که در همین مسکو ان شاء الله رقمای دوگانه شم، رقمای کارتای دوگانه ش برادر عزیز، برای که خواهر هم کارتای تاجیکستان داره هم کارتای مقصد این دوگانش ای مسکو ان شاء الله کارتای هر چه میمونم التماس بتونه به خاطر الله کدام در تاجیکستان در کدام دولتی که نباشه همین خواهرچه ما نامش سنم است، به خاطر الله یگان سوم یاردمش کنه که تا همین خواهر جان بالنی سر او یگان کمک توبت کنه تا همو هیچ نیم فرزنده که خردسال خچه با ویا برسونه ان شاء الله. و اون خاطر گپ زیاد نمیکنیم. پروردگار در این ماه شریف رمضان خیری هر یک کدام شما رو به درگاهش قبول بگردونه و خدا در نامه اعمال شما مثل خیر جاریه نوشته بگردونه. و اون خاطر در حق ما دعاگو باشه. السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. ویدیو را تماشا کنید. خدا نگهدارتون. السلام علیکم برادران اهل اسلام. من یک زن تاجیک، سال تولدم 1994. از بیماری گرده بسیار عذاب میکشم. قریب هر ماده به نسای قربولا میگردد. در تمام بنیسا خواه کردم، تبابت کردم. سال 2014 یک گرده مرا گرفتن. یک گرده دارم امورم چند بار اپراسیون کردگیم به شلنگ نفس میده. 1 ماه پیش در بنیسا خواب بودم، جوابم دادن گفتن دیگه گرده حرکتی نداره که کار کنه، باید گرده بمونیم. ای خونمون آیله موندم، خونمون موافق نیامد که مرا گرده. من یک دخترچه خورد دارم که 10 ماه حاضر راه گشته نمیتونم. یک ماه پیش بنیسا رفتم، جواب دادن گفتن که یک گناه راش همیه که باید پیوند سازی گرده شوید. پدر ندارم. در همین ماه شریف رمضان همه تا خواهش بکنم که مرا کمک کنید به خاطر خدا. شاید امو 1 سامان شما یا 10 سامان شما سبب میشود که من در بالای سر فرزندم میمونم. کدامی که نمیتونه در حقم دعا کنه.